به من میتونی بگی که چه سنی بودی که اولین بار احساس کردی که میخوای بخونی؟ شروع کردی به خوندن؟ من 3 سال و نیمم بود، باور نمیشه 3 سال و نیمم بود. برادرم منو میبرد توی، برادر خواهرم هر دوشون توی یک کلاس بودن. خب بعد اینا منو اون موقع برادر بزرگم که 16 سال از من بزرگتر، اولین برادرم، یه لباس ارتشی صدفانه بود برام من می‌خرید و این لباس انقدر اکسایتد شده بودم اینو دستانو می‌گرفتم. 3 و نیم 4 نبودم، چون 4 سالگی خوب یادمه که لوزم عمل کردم. 3 و نیم بودم 4 اینا. میبرد من رو کلاسشون جلوی 30-40 نفر اونجا می‌خوندم. ارمنی می‌خوندی؟ فارسی اون موقع هم من جالبه، من فکر می‌کنم توی توی بیمارستان عوض شدم، چون اصلا خوابم من فارسی می‌بینم. اما اون موقع هم فارسی خیلی دوست داشتم میخوندم. اون موقع هم جاده فریاد میزنم. نه مطمئنم عوض نشدی، چون خیلی شبیه خواهر برادرت هستی. همه چیزه. اون موقع هم فارسی و ارمنی قاطی میخوندم. هنوزش هم خواب میبینی؟ الان خوابم خیلی جالب. من سیستم من توی خانواده ارمنی ایرانی به دنیا آمدم و ارامنه با این حال که ایرانی هستم ولی یه فرهنگ خاص خودشونو دارن، یه حالتهای خودشونو دارن. ولی من خوشبختانه یا نمیدونم، حالا به هر صورت خیلی بیشتر ایرانی هستم تا ارمنی. با این حال که هممون این احساسو داریم، ولی خب اکثرا اگه نگاه کنی یه ته لهجه‌ای دارن یا یه خصوصیات خودشونو دارن. ولی من همیشه از بچگی هم عاشق آهنگای فارسی، فرهنگ ایرانی هم بیشتر ایرانی هستم تا ارمنی. در مورد محبت و عشق صحبت می‌خوایم بکنیم و بعد اینکه در مورد ایرانی بودن، ارمنی بودن و اصلا دین هم یک کوچولو من می‌خوام با سرژیک صحبت بکنم. دوستان با ما باشید در برنامه عیدتون مبارک. محسن باشید. هیچکی مثل من عاشقت نبود، افسون شده اون چشات نبود. هیچکی مثل من دیوونت نبود، از صبح تا غروب در خونت نبود. هیچکی مثل من عاشقت نبود، افسون شده اون چشات نبود. یکی میاد که مثل من خودشو فدایی کنه، یکی میاد مثل تو که دل رو بایی کنه، یکی میاد که مثل من مجنون بشه به راهه. هرچی جوابش بکنی بازم میاد سراغه، بازم میاد سراغه. هیچکی مثل من دیوونت نبود، از صبح تا غروب در خونت نبود. هیچکی مثل من عاشقت نبود، افسون شده. خیلی پرنشی آقا. بابا این برنامه رو اگه شما میدیدی، یه نفر تو اتاق فرمان آقای فرشید خان که زحمت کشیدن، ربکا هم اونجا، یه نفره صحبت میکردیم، میزو میبردیم، حالا آماده، حالا تبلیغ، حالا برو دوربین اومد، موزیک برو. یک نفره یه همچین چیز درست کردیم. و اون آقای فرشید فقط یه سلکشن در واقع نمونه از ترانه و کار اجراست، نمونه از کار اجراست. اینا ویدیو میشه. ولی امیر جان باورت بشه یا نه، الان ببین تو راما داشتیم میمدیم چند تا این پدر مادرها منو دیدن که نگم دیگه. بله میدونم چطوری برخورد میکنن. بگم تو نگو. نه تعریف نمیکنم، نه میخوام عشق به پدر مادر رو بگم. عشق به پدر مادر رو شما بفرمایید. ما داشتیم میومدیم تو خوب تعریف کنی. خوب با سریال بگم تو پیاده رو تا اومدن در جای دو تا خانم مسن نشسته بودن، گفتن که شما سرژیک. اونا نگفتم، من سلام دارم اول بهشون. همیشه به مادر سلام میگه، همیشه به بزرگترها سلام میگه، احترام داره برای همشون و دوستشون داره و همیشه میگه انگار که قلبا همشون مثل پدر مادر خودم هستن. بعد با اون خانم که چقدر گپ و گفتگو و عید و تبریک گفتن و صحبت کردن، اینا داشتن میومدن، یه دفعه دو تا آقای مسن رسیدن، اون دو تا آقای مسن هم باهاش سلام علیک کردن. خب همه دوستش دارن توی لس آنجلس، به خصوص نه به خصوص نه، فقط پدر مادر. نه همه دوستت دارن، جوونام دوستت دارن. فقط پدر مادر. نه جوونا. الان تو اومدی تو سالن، اومدی از دم در، خانمی که شما رو دیدن اول پرسی کردن، اومدن تو همین آرا دوستان دیگه. الان این با این پدری که باهاش صحبت کردیم بهش گفت کجا ببینم، گفتم ما داریم میریم پر، شما ببینید. الان اگه میبینن اسمشون رو نپرسیدیم، ان شاءالله که سلامت باشن و بهشون واقعا تبریک میگیم عید نوروز رو. چی می‌خواستم بگم؟ پدر مادر رو دوست دارم. این پدر رو که دیدی یه دفعه ایشون باهاش که صحبت کرد و اینها، گفتش که چقدر نگاهت قشنگه و من رو یاد پدر خودم انداختی.
و خیلی زیبا گفتی. واقعا من این دیگه ثابت شده. من حرفی که میزنم باورش دارم. من حتی اگه به ضررم باشه حرف میزنم. همین راجع میدونم دیدم. من باور بکن که انقدر کسایی که به خصوص از سن 70 75 80 بالاتر هرچی به سن مادر خودم پدر خودم نزدیکتر میشن یه عشق دیگه دارم. پدر مادر شما که خب ندیدم تو ایران هستن. پدر و مادر نیلوفر رو من چقدر دوستشون دارم. بعد حالا چی بود کانسپت این بود که من ویدیویی یا کاری که میخوام انجام بدم باور کن اول از مادرم نظر میپرسم بعدا میرم تو این سن و سالا باور کن اینا میدونن. ببین اولا تو نگاه تو ویدیو رو درست میکنی چند نفر فکر میکنی توی تلویزیون اکثر کسایی که اصلا خانواده دارن نگاه میکنن. درسته. خانواده و پدر مادر رو دوست دارن. تو الان تلویزیون ماهواره رو تو مثلا دارم میگم توی دهات دورافتاده ایران یا استرالیا کجا این ماهواره رو میگیری برای کی میگیری؟ برای پدرت برای مادرت. خودت میری تو کامپیوتر هرچی بخوای نگاه میکنی. تو ماهواره اکثر وقتا پدر بزرگا و مادر بزرگا دارن نگاه میکنن. درسته. یه چیز باید بهشون بری که سرگیجه نگیرن. این بابا این میره این میاد بابا اینقدر دوست ندارم پدر. بابا واسه اینکه اینا رو من واسه اونا درست کردم. خیلی کار زیبایی کردیم. تا قبل از اینکه بریم سراغ آهنگ بعدی و ترانه بعدی رو ببینیم توجه داشته باشین که برنامه‌هایی که جاودان پروداکشنز تهیه میکنه به غیر از اینکه به روی ستلایت شما میتونید برنامه ما رو ببینید میتونید برید این برنامه‌ها رو توی آرشیو تلویزیون جاودان تیوی تلویزیون اینترنتی جاودان هم ببینید. اولین سایت حالا هر وقت آراجان زحمت کشیدن زیرنویس هم بذارن لطفاً. اولین تلویزیون اینترنتی هستیم ما که به معنای واقعی تلویزیون اینترنتی هستیم، نه مثل سایت هایی که تلویزیون های دیگر رو دارن رله میکنن. ما تلویزیون اینترنتی هستیم که برنامه های خودمون رو تولید میکنیم و شما میتونید برنامه هایی که ما تولید میکنیم رو ببینید. موزیک ویدیو و فیلم سینمایی برای شما نمیگذاریم چون به اندازه کافی سایت هایی وجود دارن که بخواید برید فیلم سینمایی ها رو ببینید اونجا. موزیک ویدیوهایی میذاریم که از خواننده هایی که واقعا کارشون رو دوست داریم. احیانا اگر هم بخوایم موزیک ویدئویی داشته باشیم و باید معنا و مفهوم داشته باشه همینطوری موزیک ویدئو پخش نمی‌کنیم برای شما در اونجا. و برنامه ما رو هم میتونید برید روی javedan.tv ببینید. لطف بفرمایید آرای عزیز زیرنویس javedan.tv رو برای اینکه دوستان ببینند و توجه بکنن javedantv.com یا javedan.tv وبسایتی هست که میتونید برید اونجا و ما منتظر آهنگ بعدی و ترانه بعدی هستیم وگرنه من سوال بعدی میپرسم. والا اینقدر سوالات شیرینه که من خودم منتظر سوال بعدی ام. سوال بعدی رو بگو تقلب بکن برسون. بریم خودش خواهش می‌کنم. لذت دنیا رو ببر بیا بگیرمت بغل از این محل به اون محل آهای آهای خانم غزل میبرمت ماه عسل به جون تو میخواستمت من از همون روز ازل به جون تو میخواستمت من از همون روز ازل آهای آهای خانم غزل میبرمت ماه عسل به جون تو میخواستمت من از همون روز ازل آهای آهای خانم غزل میبرمت ماه عسل به جون تو میخواستمت من از همون روز ازل. بیا با من بریم سفر آخر شب صبح سحر بیا ببین چه عشقیه از همه دنیا بی خبر بریم بشینیم لب آب کنارمون تنگ شراب بذار رو سینم سر تو آروم آروم بگیر بخواب آروم آروم بگیر بخواب بیا بگیرمت بغل از این محل تو اون محل. خیلی باحاله جون امیرعلیچی. ببین آخه اون موقعی داره پخش میشه هم میرقصی هم تعریف میکنی. خوب بود خیلی باحاله. ویدیوشو میخوای درست کنی واسه من چیکار میکنی اگه ویدیوش نه چطوری مثلا یک ویدیوی شیرین چیکار میکنی ماه عسلی شیطونی من میدونی که دوست دارم من ببین شیرین و شیطونی بلد نیستم بازی کنم خودت باش بقیهش با من دوست دارم اذیت بشه. بیا بگیرمت بغل از این محل تا اون محل بگم که این عشق منه میبرمش ماه عسل آهای آهای خانم غزل میبرمت ماه عسل. باریکلا.